بخشندگی و سخاوت رو تمرین کنید. انسان‌هایی که با اشتیاق از دارایی و اموال خود به دیگران میبخشند اجباری به انجام این کار ندارند. اونها از فضای معنوی خاصی سرچشمه گرفتند که جذب خدمت کردن به دیگران و سهیم کردن اونها میشن. همه ما میتونیم برای خدمت به دیگران و برای خدمت به وجود برترمون چیزی رو ببخشیم.